برای روزه همین بس که ناگهان زدن عزیز فاطمه را سنگ بی امان زدن. حسین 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 بیا برگرد بیا برگرد بیا برگرد. این سفر بار گران است حسین. صحبت از جایزه ملک ری و گندم بود. خواهرت دلنگران است. داشت نگاه می سلام بهت رسیب و یا سادات منو ببخشن روزه از زهرا نمیخونم ها. برای روزه همین بس که ناگهان زدن عزیز فاطمه را سنگ بی امان زدن. سلام باشه به من حواست